بارها قصه ساق، جابجایی و نابودی حلقه یگانه رو بهتون گفتم، اما تا حالا به این فکر کردید که چه ماده یا عنصری تو دنیای ارباب حلقه ها باعث ایجاد این شیء قدرتمند و افسانه‌ای شده؟ با کانال سارامون همراه باشید. حلقه یگانه قدرت‌های فراتبیعی داره. این حلقه قادر فردی که اونو به دست کرده رو نامرئی کنه، طول عمرش رو افزایش بده، موجودات رو فاسد کنه و از همه مهمتر بقیه حلقه‌های قدرت رو تحت تسلط خودش در میاره. همونطور که قدرت‌های این حلقه خیلی خفنه، ماده‌ای که ازش ساخته شده هم خیلی عجیب و غریبه. این حلقه نه نابود میشه، نه خم میشه، نه خط روش میفته و نه حتی بعد از هزاران سال حضور تو اعماق یه رودخانه براق بودن و زیباییشو از دست نداد. همه میدونیم که تنها راه از بین بردن این حلقه ذوب کردن اون در گدازه هایی است که از اعماق اونا خلق شده. ما تو فیلم های ارباب حلقه ها و هابیت مشاهده کردیم که قدرتمندترین نیروهای جهان نظیر نفس آتشین اژدهایان نیز نمیتونن کوچکترین آسیبی به حلقه یگانه بزنن. همونطور که در پایان سگانه اصلی هم مشاهده کردید، این حلقه تنها زمانی نابود شد که در مواد مذاب کوه نابودی افتاد، جایی که ارباب ساورون سالها پیش اونو خلق کرده بود. اما یه شی که تا این حد عجیب و غیر طبیعی است، از چه ماده‌ای درست شده؟ تو سگانه ارباب حلقه ها ما حلقه یگانه رو در قالب یه حلقه طلایی ساده میبینیم، منتها هنگامی که با یه آتش بسیار داغ تماس مستقیم پیدا کرد، یه سری نوشته به زبان الفی روی اون ظاهر شد. این توصیف ها و ویژگی ها با اون چیزی که تالکین تو نوشته های خودش ذکر کرده کاملا همخونی داره. با توجه به این ویژگی های ماورایی، همه فکر میکنن که حلقه یگانه باید از عنصری افسانه‌ای و باستانی درست شده باشه. تو سرزمین میانه چندی فلز معروف به چشم میخورن که همه اونا شباهت انکار ناپذیری به فلزهای دنیای واقعی دارن. برای مثال میتریل شباهت زیادی به فلز نقره داره، اما کریستوفر تالکین که پسر تالکین هستش توی یکی از نوشته‌های خودش به نام حلقه مورگوت به سوال مطرح شده پاسخ خوب و کاملی میده. جواب این سوال خیلی ساده است. حلقه یگانه دقیقاً با استفاده از طلای معمولی درست شده. اما چطور چنین چیزی ممکنه؟ حتما با شنیدن اسم طلای معمولی تعجب کردید، ولی باید براتون بگم که قدرت حلقه یگانه از ماده تشکیل دهنده اون نمیاد، بلکه به خاطر قدرت اهریمنی ساورون هستش. شاید این موضوع کمی ناامید کننده و حوصله سربر به نظر برسه، ولی حقیقتا ماجرا اینه که ارباب تاریکی برای این تصمیم دلایل خوبی داشت. در دنیای ارباب حلقه ها فلز طلا همیشه به سمت نیروهای تاریکی و اهریمنی تمایل داره و دوست داره با اونا توی جبهه قرار بگیره. تو کتاب حلقه مورگوت کریستوفر تالکین میگه که مورگوت به عنوان ارباب اول تاریکی بخش بزرگی از قدرت خودشو به خاطر طلا به دست آورد. طلا پیش نیاز انجام جادوی سیاه بود که ساورون نیز از ابتدا کار با اونا رو یاد گرفت. در تاریخ سرزمین میانه اینگونه گفته شده که مورگوت با پخش کردن تاریکیش در دنیا باعث ایجاد نیروهای اهریمنی شد. اون در این مسیر از یه سری منابع استفاده میکرد که عنصر طلا نیز یکی از اونا بود. اما
اما چهره اهریمنی طلا در داستان‌های دیگر دنیای ارباب حلقه ها نیز دیده میشه. برای مثال تو سگانه هابیت ما اسماگ رو به عنوان یه آنتاگونیست یا همون ضد قهرمان میبینیم که روی کوهی از طلا به خوابی عمیق فرو رفته. کوهی از طلا که انگار منشأ بیماری اون هم حساب میشه. به خاطر این طلاهای نهفته در دل کوهستان خونهای زیادی ریخته شد و حتی به خودی هم رحم نکردن و حاضر شدن برای به دست آوردن بخش کوچیکی از طلاها دست به کشتن برادران خودشون بزنن. این موضوع یه تشبیه زیبا از توجه به دنیای واقعی هم هست و طلا رو به عنوان نماد طمع و آتش و فاسد کننده برای قدرت نشون میده و تالکین به خوبی این موضوع در دنیای ارباب حلقه ها نشون داد. همیشه تو چیزهای ساده ممکنه معانی بسیار عمیقی نهفته باشه. فقط کافیه به همه چیز توجه کنی. کاری که تالکین به ساده ترین شکل ممکن به ما نشون داد. امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. دوستتون دارم. خدافظ.